منبر جهانی. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. شکست هر بت و هر بت نمایی، نماد عزت دین است و دولت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه امروز می‌خواهیم درباره اهمیت دعا و شروط آن صحبت بکنیم. دعا عبادت است، عبادتی که الله سبحانه و تعالی آن را برای ما و شما مسلمانان مشروع قرار داده است. در سوره بقره آیه 186 الله سبحانه و تعالی می‌فرماید: و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. انگامی که بندگان من از تو درباره من سؤال کنند، من یقینا با ایشان نزدیکم، چون دعا کننده مرا بخواند دعایش را اجابت می کنم. پس آنها باید دعوت من را بپذیرند و باید به من ایمان بیاورند تا باشد که به راه راست راهیاب گردند. دعا یکی از بهترین عبادت‌ها و موجب کمال نفس و قرب الله است. الله متعال در آیه فوق بندگان را به دعا کردن دعوت فرموده است، زیرا دعا یکی از وسایل ارتباط با الله سبحانه و تعالی است که این ارتباط عامل مؤثری در خودسازی انسان می باشد. بنده باید ارتباط خود را با خالق هستی هرچه بیشتر محکمتر و مستحکمتر بگرداند. دعا باعث سوزاندن گناهان و باعث رحمت و مغفرت برای انسان می گردد. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث شریفی بیان فرمودند که الله سبحانه و تعالی می فرماید: ای بندگان من، همه شما گمراهید جز کسی که من او را هدایت کرده باشم، پس طلب هدایت کنید تا شما را هدایت نمایم. ای بندگان من، همه شما گرسنه‌اید مگر آن کسی که من او را طعام داده باشم، و همه شما برهنه‌اید جز کسی که من او را پوشانیده باشم، پس از من طلب پوشش و از من طلب رزق کنید تا شما را بپوشانم و روزی دهم. ای بندگان من، شما شب و روز خطا می کنید و فقط من تمام گناهان را می آمرزم، پس از من طلب آمرزش کنید تا شما را بیامرزم. پس دعا کردن، طلب رحمت و مغفرت و آمرزش کردن فقط برای الله سبحانه و تعالی است و ما باید این عبادت را خاص برای او تعالی انجام دهیم. همچنین عبادت و دعا کردن الله سبحانه و تعالی سبب آمرزش و سبب آرامش در روح و روان انسان می گردد. در سوره رعد آیه 28 الله سبحانه و تعالی می فرماید: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب. کسانی که ایمان آوردند و دلهایشان به یاد الله است، بدانید تنها با یاد الله دلها آرام میگیرد. انسانی که با دعا سر و کار دارد هرگز
یأس و ناامیدی به خود راه نمیدهد، زیرا میداند که الله سبحانه و تعالی دعای او را قبول می کند ولو اینکه به تأخیر بیفتد. عبادت و پرستش الله سبحانه و تعالی روش ها و راه های مختلفی دارد که یکی از آنها همین دعا است. ما دعا می کنیم که الله سبحانه و تعالی به همه ما پرستش واقعی و توحید حقیقی را عنایت فرماید که در دعای خود، در عبادات خود الله سبحانه و تعالی را به یگانگی پرستش کنیم. برادران و خواهران عزیز و گرامی، طوری که گفتیم دعا عبادت است و از جمله عبادات بزرگی است که الله سبحانه و تعالی آن را خاص برای خود قرار داده است و ما باید در این عبادت کسی را با الله سبحانه و تعالی شریک قرار ندهیم. همین دعا کردن را اگر ما برای کسی دیگر غیر از الله سبحانه و تعالی انجام دادیم، در آن صورت ما مرتکب شرک و گناه بزرگی شده ایم. زیرا در باره دعا علما این عمل و یا این عبادت را دو نوع قرار دادن. اول دعا به معنی سوال کردن و خواستن، بدین صورت که انسان دستهای خود را بالا بکند و چیزی بطلبد و این را دعای مسئلت می نامند و این چیزی است که عموماً با شنیدن کلمه دعا ذهن ما به سوی آن می رود. دوم دعای عبادت، چنان که الله سبحانه و تعالی در سوره جن آیه 18 می فرماید و ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. مساجد از آن الله هست، پس هیچ کس را با الله نخوانید. و رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند دعا یعنی عبادت و این نوع دعا سایر عبادت ها مانند نماز و زکات و غیره را نیز شامل می شود. بیان این مسئله لازم بود تا بدانیم که ما در دین مقدس اسلام دو نوع دعا داریم، یکی دعا به معنی مسئلت، یکی دعا به معنی عبادت، که اردوی این دعا نیز در حقیقت عبادتی است که ما مسلمانان باید آن را برای قرب الله، برای نزدیک شدن به الله سبحانه و تعالی و برای رسیدن به رحمت و مغفرت او تعالی انجام دهیم. الله سبحانه و تعالی در آیات متعددی در قرآن کریم ما را از دعا کردن و خواستن غیر از الله سبحانه و تعالی منع کرده است، مانند اینکه بعضی از انسانها بیایند و غیر از خدا کسی دیگری را در دعا بخوانند، مثلا بگویند یا علی مدد، مثلا بگویند که یا فاطمه زهرا به دادم برس، یا بگویند یا حسن یا حسین یا مهدی ادرکنی، یا خواستنهایی که امروز متاسفانه در بین بعضی از مسلمان ها رایج شده است، یا به سر قبری بروند که یا پیر فلانی و یا ولی فلانی تو به دادم برس، به من رزق بده، به من روزی بده، یا گناهان من را ببخش، یا بروند و به سر قبری یا زیارتی یا بارگاه امامی مانند مشهد و نجف و کربلا و حضرت معصومه و یا در افغانستان مثلا سخیجان و قبرها و که در کابل و در هرات و در قندار وجود دارد مانند شاهد و شمشیر ولی و دیگر اماکنی که در آنجا متاسفانه باید بگوییم که بسیاری از مسلمانان در این اماکن میروند و در آنجا غیر از الله سبحانه و تعالی را میخوانند. دعای عبادت و دعای مسئلت که هر دوی آنها را باید خاص برای الله سبحانه و تعالی انجام دهیم، این انسانها در این اماکن انجام میدن که این مصیبت است برای یک انسان مسلمان، زیرا کسی که این عبادت را برای غیر از الله انجام دهد مرتکب شرک شده است، مرتکب کفر شده است، حتی امکان دارد انسان را از دایره اسلام خارج بکند. پس ما باید چه در دعایی که عبادت باشد و چه در دعایی که مسئلت از الله سبحانه و تعالی باشد باید فقط به درگاه الله سبحانه و تعالی رجوع کنیم و باید تنها او را بخوانیم. ببینید
برادران و خواهران عزیز و گرامی، شما شاید بعضیا به این کلمات حساسیت داشته باشند که این حرفای وهابیت است یا حرفای کسانی است که میخوان در بین مسلمانان تفرقه بندازند. به خدا قسم برادران و خواهران عزیز، ما به خاطر شفقت، به خاطر مهربانی به شما این همه زحمت میکشید، 60 سال 70 سال در عمر خود عبادت میکنید، الله سبحانه و تعالی را پرستش میکنید، نماز میخوانید، روزه میگیرید، حج میکنید، صدقه و خیرات میدهید، اما فقط به خاطر شرک، به خاطر یک عملی که آن را برای غیر از الله سبحانه و تعالی انجام دهید، همه این عبادات شما در بارگاه الله سبحانه و تعالی مورد قبول واقع نمی شود. پس به خاطر محبتی که به شما داریم و به خاطر میخواهیم شما از این مصیبت و از جهنم و از عذاب الله سبحانه و تعالی رهایی یابید، میخواهیم که این مسائل را برای شما عزیزان بیان بکنیم و شما را برحذر بداریم از اینکه اعمال شما نابود شود، از اینکه مستحق عذاب الله سبحانه و تعالی خدای نکرده واقع شوید. اگر به همین سوره حمد، سوره‌ای که در هر نماز خود بارها آن را تلاوت می‌کنید، بنگرید که میگویید که ایاک نعبد و ایاک نستعین، ای الله تنها تو را پرستش می‌کنیم و تنها از تو یاری می‌خواهیم. انسانی که به قبری می‌رود، انسانی که از امامی میگوید یا علی مدد، یا مهدی ادرکنی، یا حسین، یا زهرا، این انسان اصلا معنی همین سوره حمد را ندانسته است که ایاک نعبد و ایاک نستعین یعنی چه. تنها تو را عبادت میکنیم، تنها از تو یاری و مدد میجوییم. کسی که میگوید یا علی مدد و اصلا نفهمیده است که ایاک نستعین یعنی چی. همین سوره را حفظ کرده است، در نمازها میخواند اما معنی آن را نمیداند. اگر او معنی ایاک نعبد و ایاک نستعین را میدانست، هرگز نمیگفت یا علی مدد، هرگز نمیگفت یا رسول الله، هرگز نمیگفت یا حسن یا حسین یا زهرا یا مهدی ادرکنی. اگر که او قرآن کریم را میخواند که در سوره یونس آیه 106 و 107 الله سبحانه و تعالی به شکل واضح و آشکار برای ما بیان میکند که ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. و جز الله چیزی را که نه سودی به تو میرساند و نه زیانی مخوان. نگو یا علی، نگو یا رسول الله، نگو یا حسن یا حسین. اگر چنین کنی، یعنی اگر با وجود این که این مسئله برای تو بیان شد خودخواهی کردی و باز هم بر همان گمراهی خود اصرار کردی، از ستمکاران خواهی بود. و اگر الله برای امتحان یا کیفر گناه زیانی به تو برساند، هیچ کس، ببینید میگوید هیچ کس جز او آن را برطرف نمی سازد. و اگر اراده خیری برای تو کند، هیچ کس مانع فضل او نخواهد شد. آن را به هر کس از بندگانش بخواهد میرساند و او غفور و رحیم است. ولا تدعو نهی است و شامل انواع دعا می شود. همه انواع دعا را در این آیه‌ای که برایتان تلاوت کردیم که الله سبحانه و تعالی می فرماید که ولا تدعو، یعنی نخواهید، به دعا نخواهید، از کسی دیگر چیزی نخواهید. هم دعای مسئلت و هم خواستن و هم دعای عبادت را در بر میگیرد. من دون الله یعنی فرق نمی کند چه غیر از الله مستقیما مورد پرستش و استغاثه قرار بگیرد و یا در کنار الله عزوجل غیر او کسی دیگری را به فریاد بخوانیم. ما لا ينفعك ولا يضرك کلمه عام است و هر کس یا چیزی را که مشرکین صدا میکنند و از او کمک میخواهند شامل میشود. چه این چیزی که صدا میکنن فرشته باشد، پیغمبر باشد، امام باشد، از اهل بیت باشد، از صحابه باشد، ولی باشد، هر کسی و هر چیزی که میخواهد باشد، غیر از الله سبحانه و تعالی هیچ کدام اینها نمیتوانند نفع و ضرری برای ما برسانند. فإن فعلت، اگر که با وجود بیان این چیز در قرآن کریم، در سنت پیامبر و در اقوال علما و با وجود همه این آگهی هایی که برای شما داده می شود این عمل را انجام دادید، شما از جمله زیانکاران خواهید بود و در روز قیامت مستحق عذاب الله سبحانه و تعالی می شوید.
و در سوره احقاف آیه 5 الله سبحانه و تعالی خیلی جالب و واضح بیان می کند که و من اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون. چه کسی گمراه تر است از آن کسی که معبودی غیر از الله را میخواند که تا روز قیامت هم به او پاسخ نمیگوید، زیرا او چیزی را به دعا خوانده است که خود نمیشنود، مانند مردگان، بتها، درختان، قبرها، اهل بیت، صحابه، کسایی که صدای شما را نمیشنوند. 100 بار اگر بگویید یا علی یا زهرا یا حسین یا محمد یا پیر فلان، صدای شما را نمیشنوند و اصلا اونا از دعای شما غافل هستند. اصلا آواز شما به آنها نمیرسد. نه فقط شما را اجابت نمیگویند، بلکه از دعای شما کاملا بیخبرند و صدای آنها را هیچ نمیشنوند. و در سوره نمل آیه 62 الله سبحانه و تعالی میفرماید امن یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. کیست آن که دعای مضطر یعنی درمانده را اجابت می کند و گرفتاری را برطرف می سازد؟ اله مع الله، این استفهام انکاری است، یعنی نباید غیر از الله کسی دیگری را معبود قرار داد و به وقت مصیبت غیر از الله را خواند و چیزی را که خارج از حیطه قدرت اوست از او طلبید. و در آخر آیه می‌فرماید قلیلا ما تذکرون، ولی شما کم پند می‌گیرید. پس برادران و خواهران عزیز و گرامی، ما باید دعا و همه عبادات خود را فقط برای الله سبحانه و تعالی و فقط و خاص برای او تعالی انجام دهیم. هیچ کس، هیچ بشری، ولو اینکه هر چقدر مقام والایی داشته باشد، نمیتواند به ما نفع و ضرری برساند. حتی پیامبران، حتی امامان، حتی همه اینها محتاج الله سبحانه و تعالی هستند. اگر پیامبری مریض می شود، الله سبحانه و تعالی او را شفا می دهد. اگر پیامبری صاحب فرزندی می شود، فرزند برای او الله سبحانه و تعالی می دهد. پس چگونه پیامبری که نمیتواند برای خود، چگونه امامی که نمیتواند برای خود فرزندی داشته باشد به اراده خودش، یا برای خود رزق و روزی داشته باشد به اراده خودش، چطور میتواند برای ما فرزند بدهد، برای ما رزق و روزی بدهد یا مشکلات ما را حل کند؟ پس باید همیشه این نکته را در زندگی خود سرمشق خود قرار بدهید که خیر و شر، خوبی و بدی، هر چی که در دنیا وجود دارد همه از آن الله سبحانه و تعالی است و هر چی که ما بخواهیم و هر چی که ما لازم داشته باشیم فقط تنها ذاتی که میتواند آن را به ما بدهد الله سبحانه و تعالی است و غیر از او هیچ کس هیچ قدرتی ندارد. امیدوار هستیم که الله سبحانه و تعالی به ما و شما توفیق پیروی از قرآن کریم و سنت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را نصیب کند تا بتوانیم بندگان مخلص و موحد او باشیم و الله سبحانه و تعالی ما را از شرک و پیروی غیر از قرآن کریم و غیر از الله سبحانه و تعالی و غیر از سنت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم دور نگه دارد. در حفظ او تعالی باشید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بزر شوکت، شکست هر بت و هر بت نمایی، نماد عزت دین است و دولت.